دونستن یک مسئله دلیل بر مهارت داشتن توی اون مسئله نیست. درود و عرض ادب خدمت دوستان عزیز به لایف ترید هاب، خیلی خوش اومدین. امروز 5 آگوست 2026 هست، روز چهارشنبه. امروز اخبار اقتصادی NFP ADP رو داشتیم که به ضرر دلار شد و اینکه باید ببینیم که حالا بازار میخواد چجوری عمل بکنه. البته اون تاثیر اصلی رو روز جمعه که اخبار NFP اصلی منتشر میشه روی اون بازار اثر میگیره و حرکت‌های نوسانی شدید رو انجام میده. ولی خب باید ببینیم که حالا امروز چجوری میخواد بازار حرکت بکنه. دیروز من معامله داشتم، اتفاقا داشتم ویدیوشم میگرفتم، اما انقدر معامله بدی گرفتم و از دست خودم ناراحت و عصبانی بودم که اصلا کلا ویدیو رو قطع کردم و نخواستم که اصلا ویدیوش ضبط بشه. خیلی معامله بدی بود و مثل اون زمانهای اولیه که خیلی با عجله و خیلی بدون فکر وارد معامله می شدم، معامله دیروز دقیقاً این همون بود و این عصبانیتم بابت این بودش که من خب زحمت کشیده بودم، آورده بودم حسابم رو بالای 4% سود، ولی این معامله یعنی لب مرز بود دیگه. خب من 2 روز قبلم ضرر کرده بودم. دیروز معامله‌ای بودش که بعد خیلی با فکر انجام میدادم که چون لب مرز بود ممکن بود که بیام زیر 4% سودی که انجام داده بودم دیگه دوباره اومد زیر 4% و من اون ریسکم تو هر معامله شد دوباره 0.5% تا دوباره برسونمش به 4%. این چالش هست دیگه، باید این خودمون رو بتونیم نگه داریم توی بازار. حالا این صحبتی که اول کردم که دونستن یک چیزی دلیل بر مهارت داشتن توی اون نیست، بابت همین بود که من ممکنه خیلی چیزا رو بدونم، بیام اینجا اتفاقا به شما توضیح بدم، خیلی قشنگم صحبت بکنم، شما بگید به به این چه قشنگ بلده همه چی، ولی وقتی خودم نتونم که اون کار رو انجام بدم پس مهارتی تو اون ندارم، فقط میدونم. اینم دونستنم خب آدم میتونه از اطلاعاتی که تو کتابا هست، بالاخره توی فضای مجازی هست، میتونه آدم این اطلاعات رو کسب کنه. مهم مهارت داشتن توی کاری هست. حالا من یک بار این اشتباه رو کردم، البته جلوی خودم رو گرفتم و همون تک معامله‌ام رو انجام دادم، ولی معامله بدی رو گرفتم. فقط خواستم اینو بهتون بگم که هر چقدر شما ممکنه روزها سود بکنید، اصلا یک آدم سوددهی باشید توی کارتون، که خیلی من دیدم توی ترید افرادی هستن که واقعا کارشون درست سودده هستن، ولی توی یک روز، توی یک شرایط، توی یک شرایط ذهنی، توی یک حالت احساسی ممکنه اصلا حسابشون رو تو چالش ببرن یا اصلا از دست بدن. اصلا ربطی نداره که شما خیلی بلد باشین، اونو باید انقدر مهارت داشته باشید که توی بدترین روزها هم اون احساساتتون رو، اون رفتارهایی که باعث اون تنش، اون تکانش های لحظه‌ای توی مارکت میشه رو بتونید کنترل بکنید. در هر صورت معامله دیروز من رو حالا میریم بررسی هم میکنیم. من ویدیوش رو اصلا نصف کاره ضبطش رو رها کردم و خیلی از دست خودم ناراحت بودم، برای همین دیروز معامله یعنی آپلود نشد ویدیویی، ولی خب میریم میبینیم توی چارت. در صورت بریم ببینیم که بازار چجوری حرکت کرده و امروز چجوری میتونیم که کارمون رو انجام بدیم. با من همراه باشید. خب بله، اخبار رو میبینید که اخبار نون فارم ADP رو داشتیم که کمتر از پیش بینی ها منتشر شد و به ضرر دلار بود و خدمات ISM شاخص مدیران خرید رو هم داریم که حالا تاثیرگذاری متوسط داره دیگه. این ADP نون فارم هم تاثیرگذاریش متوسط بوده. در صورت این اخبار هست و بریم ببینیم که بازار تو چه وضعیتی هستش. خب بله، میبینید که توی روزانه چه کندل پرقدرتی زد دیروز و یه جورایی ترسناک شده بود دیگه. من تو حالا تایم پایین تر میدم همینجوری هی داشت میرفت بالا و من گول همین رو خوردم. انقدر که داشت میرفت بالا دیگه من رو سقف تا بازار باز شد یه
حرکت کرد من سریع وارد خرید شدم و اصلا خیلی عجولانه قیمت اومد پایین، استاپ من رو زد. حضورتون عرض شود که حالا امروز هم سعودی باز شده، سقف دیروز رو زده. حالا از اندازه کندلش مشخصه دیگه، یه حالت رنج مانند فعلا، ولی سعودی فعلا میتونه که تو 50% کندل روز قبل اصلاح بکنه، چون اینجا هم خدمت شما عرض شود که FVG داریم و همینطور این گپ اول هفته که قطعاً به این گپ میرسه. حالا کی میرسهش رو ممکنه فردا برسه، ممکنه امروز برسه، ممکنه پس فردا اصلا حرکت کنه به سمت پایین، ولی در هر صورت به سمت این گپ میاد. حالا تا کجاش بخواد اصلاح بکنه باید ببینیم دیگه. در هر صورت بازار فعلا خیلی تمایل به صعود داره. بریم تایم‌های پایین‌تر رو ببینیم که چطور حرکت کرده. تایم 4 ساعته رو می‌بینید، بله به شدت پرقدرت. مثلا لگ ما همین لگ میشه توی 4 ساعته، بسیار پرقدرت هست و 50%ش دقیقا میافته روی همین گره. FVG داره اینجا، خیلی نقدینگی زیادی داره اگه بخواد بیاد پایین. همین گره رو داره که تو 50%شه، FVG زیر گره رو داره و همینطور این اوردر بلاک، یعنی کلا نقدینگی زیادی داره. قبل از این که اصلا بخواد برسه به حضور شما عرض شود که گپ اول هفته که اینجا باشه، نقدینگی های به شدت زیادی داره. همین جایی که میبینید اوردر بلاک تا بخواد برسه به این گپ که اگر بخواد بیاد پایین خیلی باید یه احتمال داره با اخبار NFP بخواد بیاد پایین روز جمعه، چون الان اخبار ADP هم به ضرر دلار بوده، احتمال داره که اخبار NFP هم به ضرر دلار باشه و اون تاثیر خیلی مستقیمی داره روی هم شاخص ها هم جفت ارزها. باید ببینیم دیگه که چیکار میخواد بکنه. خب تایم 4 ساعت همون رو هم بررسی کردیم، میتونه حرکت کنه به سمت پایین. تایم 1 ساعته حضورتون عرض شود که سقف روز رو ساخت. اینم کف روز هست تقریبا. البته بذار من کف روز رو مشخص بکنم، من لگ مهم رو مشخص کردم ولی خب چون نزدیک هم هستن همین کف روز رو مشخص میکنم که مهم هستش. داخل این لگ هستیم. خدمتتون عرض شود که این FVG رو اینجا داریم که میتونه مهم باشه. دوباره داره فعلا میره به سمت بالا، میتونه حالا این حرکت فیکی باشه که بخواد دوباره بیاد پایین، ولی خب بازم میتونه که پرسرعت بره بالا. من میخوام دیگه سعی بکنم که حتما تاییدیه بگیرم و همینجوری یهو وارد نشم، چون اکثر ضررهای من این سر همینه که من تاییدیه نمیگیرم و اصلا بهم یه استرسی هم وارد میشه. من اصلا کلا قبل از اینکه بازار باز بشه مشکلی که دارم استرس میگیرم که الان بازار باز میشه، الان اون به خاطر همون عجله هست که هی میخوام سریع بپرم تو. باید با تاییدیه وارد بشم. اصلا حرکت بزرگی هم بکنه باید صبر کنم، سخته، ولی چون میبینیم بازار رو در حال حرکت هر لحظه داره با روان آدم بازی میکنه، سخته، ولی هر موقع که صبر کردم تونستم معامله خوبی رو بگیرم. باید همینجوری پیش بریم که بتونیم اون معامله دلخواهمون رو درست بگیریم. فرصت زیاده، اصلا نباید فکر این باشیم که فرصت رو ازمون گرفت، فرصت از دست رفت، اصلا از دستم بره. حساب حفظ بشه خیلی بهتر از اینه که یک ضرر الکی به خودمون تحمیل بکنیم. در صورت تایم 1 ساعتمون هم دیدین، فعلا یه دونه FVG فقط اینجا داریم. بازار حدود 7-8 دقیقه دیگه باز میشه. من میرم تایم 15 دقیقه‌مون رو ببینم. خب سقف روزمون رو هم ساخت. این اوردر بلاک هم میتونه مهم باشه که همپوشانی داره با این FVG ها، ولی چون خیلی صعود کرده و نقدینگی خیلی زیادی داره و یه روزه اون اصولا نمیریزه که کل نقدینگی ها رو بگیره، احتمال داره امروز یه مقداری از نقدینگی ها رو بیاد پایین بگیره، مثلا تا حضور شما عرض شود که اینجاها رو بخواد بیاد بگیره. این FVG رو مثلا
اینجاها نکنید کلا نقدینگی داره، زیر این کف نقدینگی، اینجا یه گره مهمه که FVG زیرش هست، اوردر بلاک هست، اینجام FVG هست که پر نشده و زیر این کف که کامل دیگه پر از نقدینگیه. نکنین اینجاها دیگه پر از نقدینگیه دیگه. باید ببینیم که چطور میخواد حرکت بکنه. بریم تایم اصلی خودمون. فعلا حالا من نقاط رو مشخص کردم. این کف هم مهم هستش. این کف مهمی هست. حالا من دقیقا تو 50% سقف و کف روز هم هست تقریبا. من حالا تو 5 دقیقه مشخصش کردم. بله همینجاست. این کف مهم هست، میتونه که تاثیرگذار باشه. بعد ببینیم که بازار میخواد چطور حرکت بکنه. من به نزولش هم خیلی امید دارم که بخواد نزول هم بکنه، چون خیلی تو این 2-3 روز رفته بالا، احتمال نزولش هم هست. من این FVG اینجا رو مشخص کردم. نقدینگی کف روز به شدت جذابه. این نقدینگی کف روز هست. بله میبینید چه پرقدرت داره میاد پایین. 5 دقیقه دیگه بازار باز میشه، ولی یه جورایی حرکت‌هاشو داره انجام میده. ساختار خاصی شکسته نشده فعلا. ساختارهای کوچولویی شکسته شده که توی 1 دقیقه اینا مشخص میشه. این لگ خیلی مهم بوده، اومده پایین، نقدینگیش گرفته. حالا یه چیز خیلی مهم که توجه بکنید، اینجا سقف‌های مساوی داشتیم که نقدینگیش کامل شکسته شده. یعنی الان تحویل داده شده از مثلا اینجا که خدمت شما عرض شود که منشأ حرکت این لگ بوده، تحویل داده قیمت، نقدینگی رو تحویل داده از اینجا. این نقدینگی رو که برداشته، نقدینگی های اینجا رو که برداشته، رفته بالا، سقف‌های مساوی ساخته، اومده پایین، رفته بالا، نقدینگی تحویل داده. الان نقدینگی سعودی همش گرفته شده، حالا نقدینگی های پایین مونده. بعد ببینیم که چطور میخواد حرکت بکنه و باش همراه بشیم دیگه. حدوداً 3 دقیقه دیگه بازار باز میشه. من یه استاپ کوچیک میکنم، مجددا در خدمتتون هستم. بله حدوداً 30 ثانیه دیگه بازار باز میشه. اصولاً اول بازار همیشه یه حرکت فیک میزنه، البته بعضی اوقاتا، بعد حرکت اصلی رو شروع میکنه. حالا 5 ثانیه دیگه مشخص میشه. خیلی پرقدرت داره میره بالا. بازار باز شد الان. سقف تاریخی رو زد. بله همچنان داره میره بالا. ما خب جا موندیم برای صعودش. دیروز دقیقاً همین مورد پیش اومد. نکنید مثلا معامله دیروز رو، حالا تا این داره حرکت میکنه، نگاه کنید معامله دیروز رو تا باز شد به همین شکل رفت بالا. خدمتتون عرض شد من دقیقاً سقف رو که شکون وارد شدم، خیلی قشنگ اومد پایین، استاپ من رو زد. حالا امروز دیگه من این کارو نکردم دیگه. امروز من با شکست سقف وارد نشدم، چون کندل اول باز شدن بازارم هست، میتونه خیلی نوسان بزنه، میتونه بالا پایین بکنه. برای همین ترجیح همینه که ریسک نکنم. حساب الان توی شرایطی هستش که اومد زیر 4% سود. دوست ندارم این حالت باشه و سعی میکنم که کم ریسک عمل بکنم. شاید اگر رو سقف وارد می شدم تا الان تیپی 2 تقریبا به تیپی 2 من رسیده بود. خب من این سقف رو هم مشخص میکنم. البته فعلا سقف نیست هنوزا، چون هنوز کندلش بسته نشده، هنوز سقف نیست.
ما تو حرکت اولش جا موندیم. حالا اگر یه اصلاحی بکنه دوباره بخواد بره بالا، نشونه ای ببینیم، وارد میشیم. من گفتم احتمالاً بیاد به این کف‌های مساوی کف روز بخواد برسه. گفتم این حالا نقدینگی ها رو گرفته، احتمال داره بیاد پایین. خیلی علاقه داره فعلا قیمت رو هی ببره بالاتر. خب به 54600 رسید، عدد روند 54600 دقیقاً. حالا اگر این کندل کف کندل قبلش رو بزنه، اینجا واسه من سقف میشه دیگه. اینجا رو من به عنوان سقف میتونم انتخابش بکنم. اگر که این کندل الان بیاد کندل قبلش رو کفش رو بزنه. نه خیلی زورش زیاده. ما جا موندیم ازش. فکر نمی‌کردم اینجوری بیاد بالا. دیگه اون معامله دیروزم که اونجوری شد، یه حس صبر کن وایسایی بود توی من دیگه. بد نیست. شما معامله نگیری اشکالی نداره، که معامله اشتباه بگیری اشکال داره. ما معامله نگرفتیم اصلا. نه خانی رفته نه خانی اومد. هنوز برای من سقف شکل نگرفته که اگر مثلا بخواد ازش رد بشه بشکنتش من بتونم وارد بشم. هنوز سقف ندارم. بله زد، هم سقفش رو زد هم کفش رو زد. الان حالت رنج رو اینجا به ما داد. خب حالا اینجا عثمان شد سقف واقعی که اگر برگرده بالا من میتونم که وارد بشم. حالا ببینیم به این FVG چه عکس العملی نشون میده، تا کجاش میخواد بیاد پایین. شاید مثلا کلا بخواد بریزه. خب این کندل رو ببینیم چجوری میبنده. توی کندل بعد اگر ببینم که نشانه های نزول بیشتر میده، من وارد نزول هم میتونم بشم که حالا تا این پایین ها رو بگیرم. چون نقدینگی های پایین همش مونده. حالا خود اینجا پر نقدینگیه، اینجا نقدینگیه. نکنین کف های مساوی داره، اینجا کف های مساوی داره، نقدینگیه. میتونه که پرقدرت بیاد پایین. اگر بخواد به 54800 که عدد روند خیلی مهم هست برسه، باید به این نقطه، به اینجاها، باید حدوداً به اینجاها برسه، به اینجاها برسه که بشه طولگ این، یعنی طولگش از اینجا شکل بگیره. نکنین این وان لگ بعد بیاد تا اینجاها، تا بشه مثلا تا اینجاها بشه 54800 تا اینجا هست. بعد اینجاست اینجوری یه ذره بالا بزنه تا این وسط های اینجا بیاد. اوه چقدر پرقدرت. اگر میومد تا اینجا اصلاح میکرد میخواست بیاد پایین، من میتونستم وارد بشم تو این FVG. ولی الان دیگه فاصلهش زیاده و استاپ من بزرگ میشه. ما از رفت و برگشتش فعلا جا موندیم. البته برگشتش که فعلا سقف نداشتیم، الان تازه سقفمون ساخته شد، ولی خب تو رفتش جا موندیم دیگه. من به خاطر کندل اول باز شدن بازار بود که چون میتونه نوسان بزنه، من دیگه اون ریسک رو نخواستم بکنم. خب ببینیم این تا کجا اصلاح میکنه. اگه بیاد بالا تو سقف من وارد میشم. خب تا 50% هم رسید.
دیگه من توی سقف وارد معامله میشم. ده ثانیه دیگه این کندل هم بسته میشه. کندل خیلی قوی هم داره میبنده. من وارد معامله خرید شدم بچه ها. صبر کردیم، طبق پلن رفتیم جلو. دیگه این معامله اگر هم ضرر بشه هیچ ایرادی نمیشه بهش گرفت. مهم اینه که ایراد نتونی به معامله ضررده بگیری. من بیشتر از این که اون ضرره از اذیتم بکنه، معامله اشتباه اذیتم میکنه. این معامله که میگیرم بعدش که نگاه میکنم میگم خب این چه معامله‌ای بود مثلا من گرفتم، خیلی اشتباه بود. من اینو میدونم که مثلا اینجا نباید وارد معامله بشم. اینجوری که میشه بد میشه دیگه. الان این معامله دیگه من وایسادم، صبر کردم، حتی اون گل بازارم نگرفتم. به خاطر چی؟ به خاطر اینکه اون استرس نباشه، شرایط اوکی باشه، تاییدیه بگیرم وارد بشم. الان با تاییدیه وارد شدم دیگه. حالا بازار خودش میدونه و معامله من. حداقل اینو بعدن ببینمش معامله ها رو، نمیگم که ای بابا این چرا اینجوری من معامله گرفتم. معامله دیروزو که نگاه میکنم میگم چرا اینجوری من معامله گرفتم. من 1000 بار اینجوری ضربه خوردم، برای چی باید اینجوری معامله بگیرم؟ خب من تیپی دوم رو هم میذارم دیگه. میتونه به فکر کنم 54800 برسه. حتی هنوز به 700 نرسیده. نزدیک 700 از 700 میتونه حالا یه ترمزی بگیره. 600 یه ترمزی گرفت. اینا عددهای روندن دیگه، میتونن تاثیرگذار باشن. خب الان رسید به تیپی 1.5 من ریسک فری انجام میدم. کندل پرقدرتی بست. اوه چه یهو پرتاب شد به سمت پایین. پرقدرت برگشت. خب بالاخره دیگه خیلی هم زیاد میره بالا، یهو میاد پایین دیگه. البته تو لگش فکر کنم تکمیل شده. این وان لگ، بله تو لگش تکمیل شده. خیلی شیک. بله دیگه احتمالاً بخواد بیاد یه اصلاحی بکنه، حداقل تا نزدیکای 50% این کندل بخواد بیاد دیگه. بالاخره وقتی میخوای اون گل بازار رو بگیری، استرس همراهش هست، ریسک به شدت زیاد همراهش هست. اینجوری هم بخوای بگیری که صبر کنی تاییدیه بگیری دیگه، بازار اون سرعت رو نداره دیگه، کم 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 حرکت میکنه. حالا معامله ما یا ریسک فری میشه یا تیپی 2 دیگه. بله بالاخره تونست که سقف رو بشکنه. میریم برای تاچ شدن تیپیمون، اگر که انجام بده. ببینیم تاچ میکنه. حالا تو اون یه ذره جا هی یه ذره چیز میده. حدوداً
1 ساعت و 5 دقیقه معامله ما، یعنی کلا ویدیو شده. معاملمون هم حدوداً 20 دقیقه تو معامله هستیم، حدوداً 25 دقیقه تو معامله هستیم تقریباً. خیلی داره تو اون یه ذره جا ور میره. میتونه هم از همینجا کلا برگرده اصلا ریسک فری ما رو بزنه دیگه، ولی ما منتظر میمونیم، دست نمیزنیم بهش تا ببینیم که چیکار میخواد بکنیم. فقط داره ویدیوی ما رو طولانی میکنه دیگه. بین TP 1 و 2 داره بازی میکنه. این بعد برسه فکر کنم به این FVGA اگر بخواد صعود کنه. اگر هم که زورش نرسه که دیگه میاد پایین. خیلی داره تلاش میکنه بیاد پایین، خیلی داره تلاش میکنه بیاد پایین. فشار خریدم بالاه، اونجور که باید زورش نمیرسه. حالا برسه به این FVGA مشخص میشه دیگه. حالا دیگه ما ریسک فریمون زیر FVG دیگه. بله پرقدرت به حدود 50% FVG هم رسید دیگه، خطرناک شد. بله دیگه احتمالاً میخواد بیاد پایین و ریسک فری ما رو حداقل میزنه. نهایتش به این خدمت شما عرض شود که سقف قبلی میرسه دیگه. اگه از همینجا بره بالا که میره، اگه نره بیاد پایین تر دیگه حداقل دیگه این ریسک فری ما رو زده دیگه. میخواست FVG رو بگیره، حالا احتمالش خیلی بالاه که بخواد برسه به TP ما. تو همین جای کوچیک نگاه بکنید، نقدینگی سقف رو گرفت، اومد نقدینگی کف رو گرفت، حالا دوباره باید بره نقدینگی سقف، یعنی این نقدینگی گرفته شده، مگه اینکه دیگه خیلی زورش زیاد باشه که هست و داره پرتش میکنه به سمت پایین. این تکلیفمون رو روشن بکنه دیگه. 1 ساعت و 20 دقیقه است که ما توی ویدیو هستیم، تا حالا معامله اینقدر طولانی نداشتیم. کاملا بازیش گرفته بازار. درود مجدد خدمت دوستان عزیز. وسط لایو و معامله برقا رفت، ساعت 6 بود دقیقا دیگه. برقا رفت و الان ساعت 8، 2 ساعت بعد معامله ما ریسک فریش تاچ شد. بریم ببینیمش. بله من تمام تحلیلایی که کرده بودم، چون برنامه رو خودم نبستم و خودش بسته شد، یعنی برقا رفت یهو، تمام تحلیلای من رو پاک کرده. یعنی از همون چارت میبینید، از همون چارت 4 ساعته و روزانه 1 ساعته که من همه رو مشخص کرده بودم اصلا ریست شد. حالا متاتریدر وقتی بازش میکنی، تحلیل تو انجام میدی، خودت که میبندی اونا سیو میشه، ولی وقتی خودش یهو مثلا برق میره یا سیستم خاموش میشه، ریست میشه، مثلا خاموش میشه دیگه، اون تحلیلات پاک میشه کلا. تایم 5 دقیقه خودمون رو درست بکنیم، ببینیم مثلا کجا وارد شده بودیم.
اینجا بود که وارد شدم. بعد خدمتتون عرض شود که این کندله نزولیه انقدر محکم یهو پرت شد پایین. من خب ریس فریمو بالاتر گذاشته بودم که $2-3 همیشه بالاتر میذارم، انقدر پرسرعت یهو تو اون لحظه پرت شد پایین که اصلا با حدوداً 40-50 سنت ضرر بست. در مجموع معامله امروز ما ریس فری شد دیگه، برق هم که رفت اصلا نور علانی نور شد دیگه، کلا دیگه تا لبه تیپی 2 ما اومد ریس فریمون رو زد. در صورت برقام رفت، من 2 ساعت توی تاریکی بودم و این هم از معامله امروز من. بله دیدید که حالا معامله کردن با اعمال شاقه امروز اینجوری پیش رفت، تا لبه تیپی 2 مونم رفت. من یه ذره خوابم گرفت، اینقدر تاریک بود داشت خوابم میبرد که دیگه حالا برقا اومد، گفتم انتهای ویدیو رو بگیرم و ویدیو رو تکمیل کنم دیگه. حدودا فکر کنم 1.5 ساعت ویدیو شد. البته من کوتاهش میکنم، فکر کنم 30-40 دقیقه‌ای بشه، ولی در مجموع ما ریس فری شد دیگه امروز معاملمون دیگه. خیلی ممنون که همراه هم بودین. لطفاً لایک، سابسکرایب و زنگوله رو بزنید که من محتوای تولید میکنم بهتون اطلاع داده بشه. و تا فردا و لایو ترید دیگه شما رو با خدای بزرگ میسپارم. بدرود.